سلام بچه ها، نکنم با تو به من گفتن یه ویدیو آشغال بگی، ما اومدیم ویدیو برین کامنتار بخونیم ببین چی می‌نویسن برا من. ابوس باز ببین پاشیدی کمرش پره خیلی بچه ها میپاشه، ببینید چی میپاشه، معلومه یه ماه زده نبوده. بعد که لازم به توضیح نیست هست. ببین در حال ویدیویش نوک ابزار رو نگاه کنیم، نریزه پشمان تو. خوبه؟ نظرتون چیه؟ تمام دستم همه شد بچه. این آبی که میبینین آفتراش پودریه، یک نوع آب صابونیه که آفتراش نیست، آب صابونیه که پودریه، حل میکنی میشه این. باور کن. خداحافظ.